به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی زیبا و جذاب شروع میکنیم. درس‌هایی از نور، نویسنده ساندرا راجر هستش و آقای احمد بهزادی این کتاب رو ترجمه کردن. البته به صورت چاپی و نشر پیدا نکرده و به صورت PDF میتونین در اینترنت جستجو کنین و این کتاب رو تا انتها بخونین. ساندرا راجرز با شلیک گلوله دست به خودکشی زد. او که تصور میکرد با خودکشی همه چیز پایان می‌یابد، در تجربهش فهمید که این گونه نیست. او تجربه حیرت انگیزش را در کتاب درس‌های از نور بازگو کرده است. لطفاً با من همراه باشید تا این کتاب زیبا رو با همدیگه کشفش کنیم. این کتاب فصل‌های زیادی داره که من از ابتدای نوشته مترجم شروع میکنم به خواندن. خیلی کوتاه هستش ولی برای معرفی این کتاب خیلی زیباست. البته قبلش چند خطی در مورد کلمات نوشته. با من همراه باشید تا این کتاب رو با همدیگه ورق بزنیم. این کتاب کلماتی است از جانب نور، فرشته ها. شهود صدای فرشته شماست. به صدای قلب خود و شهود خود گوش دهید. اگر چیزی درست به نظر نمی رسید آن را انجام ندهید یا بیانش نکنید یا فکر کردن درباره آن را متوقف کنید. مهربانی یک عمل عاشقانه و غیر خودخواهانه است. یک لبخند می تواند نوری برای خاتمه دادن به اندوه باشد. خشم و مهربانی. وقتی ما نسبت به دیگران نفرت داریم، در واقع از خودمان متنفریم. وقتی کسی را دیدید که پر از نفرت و عصبانیت است، با عشق با او رفتار کنید تا مثالی باشید که شاید او بعداً آن را بازتاب دهد. مرگ. بدن جسمانی ما فناپذیر است، اما روح ما نامیرا و فناناپذیر است. در جهان پس از مرگ هیچ راز پنهانی وجود ندارد. جامعه. اگر هر کسی ذات حقیقی خودش را می شناخت، زمین در صلح و آرامش بود. فقط به خاطر اینکه کاری را همه انجام می دهند دلیل نمی شود درست باشد. خب، مقدمه مترجم. آنچه در این کتاب می‌خوانید پیام‌هایی هستند که خانم ساندرا راجرز در تجربه نزدیک به مرگ خود دریافت کرده است. دیباچه این کتاب به قلم خانم بتی جین آیدی، تجربه‌گر و نویسنده کتاب مشهور در آغوش نور نوشته شده و سخن پایانی کتاب از دکتر ریموند مودی، پدر تجربه نزدیک به مرگ است. دکتر مودی، همکار و دوست قدیمی ساندرا راجرز، شاهد زندگی قبل و بعد از تجربه نزدیک به مرگ او بوده و تحولات نویسنده کتاب را به چشم خود دیده است. تجربه ساندرا راجرز تجربه عمیق و سرشار از پیام‌های معنوی است. اغلب پیام‌های این کتاب جزء درس‌های مشترکی هستند که در بسیاری از تجربه‌های نزدیک به مرگ، ارتباطات مدیوم‌ها، خاطرات پیش از تولد، هیپنوتیزم LBL و دیگر منابع روحی دیده می‌شود. با این حال به اعتقاد من برخی مطالب را مانند آنچه در مورد تاثیر افکار یا علت بیماری‌ها آمده نباید به صورت مطلق یا به معنای ظاهری در نظر گرفت. در ترجمه این کتاب تلاش کردم تا حد ممکن مفهوم درست را منتقل کنم، اما در مورد برخی از جملات در ظاهر مبهم یا چند پهلو توضیح بیشتری اضافه نکردم تا خواننده برداشت مورد نیاز خود را اتخاذ کند. با این حال از آنجایی که سعی کردم ترجمه کتاب را در اسرع وقت به پایان برسانم تا جملات الهام بخش این کتاب هرچه زودتر مرهمی بر زخم‌های قلب و روان خوانندگان باشد، پیشاپیش از بابت اشتباهات احتمالی، تایپی، نگارشی و ترجمه‌ای عذرخواهی می‌کنم.
به امید عشق، صلح و آرامش برای تمام جهان. احمد بهزادی، پاییز 1401. خب با هم می‌دیم که کتاب رو در فصل اول به نام دیباچه از بتی جین آیدی شروع کنیم. اولین بار ساندرا راجرز را در هیوستون تگزاس در سال 1994 ملاقات کردم. هر دو در اولین جلسه گردهمایی کنگره بین‌المللی روشنگری بودیم. هدف از این گردهمایی جمع شدن متفکران و جویندگان معنوی از سراسر جهان بود تا در راستای روشنگری و آگاهی بشریت در قرن 21 دانش معنوی را به اشتراک بگذاریم. در طول کنفرانس افتخار این را داشتم که کنار ساندرا بنشینم. او به من گفت که در حال نوشتن کتابی درباره درس‌های تجربه نزدیک به مرگ خود است. در اواسط کنفرانس ساندرا از من خواست تا دیباچه‌ای بر کتابش بنویسم، اگرچه می‌دانستم که او در تمایل که کمکش به دیگران صادق است. اما از او خواستم قبل از اینکه قولی بدهم نسخه دست‌نویس کتاب را بخوانم. نگرانی من این بود که شاید رویکرد او در بیان آگاهیش باعث شود عده‌ای از لحاظ معنوی آزرده خاطر شوند. اما بعد از خواندن دست‌نویس متوجه شدم که کتاب درس‌هایی از نور می‌تواند برای هر فردی فوق‌العاده الهام بخش باشد. کتاب ساندرا با یک مقدمه شروع می‌شود. او در آنجا داستان زندگیش را به طور خلاصه تعریف کرده است. این مقدمه شامل یک پیام قدرتمند است، چرا که محبت بی‌حد و اندازه خداوند را به ما نشان می‌دهد. اگرچه زندگی دشوار ساندرا او را به اعماق ناامیدی سوق داده تا جایی که خودکشی را تنها راه حل خود می‌دیده است، اما خداوند به او کش نکرد، بلکه او را در آغوش گرفت و بالا برد. او حقیقت معنوی خود را به ساندرا نشان داد و اجازه داد متوجه شود که چقدر برای خداوند ارزشمند است. من معتقدم درس‌هایی که از تجربه نزدیک به مرگ می‌گیریم و در زندگی روزمره خود آنها را به کار می‌بریم، مهمترین مواردی هستند که می‌توان از این تجارب استخراج کرد. ساندرا پیام خود را به شیوهی تنظیم کرده که خواننده می‌تواند موضوعی خاص مانند فرشتگان، عشق یا خرد را انتخاب کند تا لیستی از دروس را بیابد و در مورد آن جنبه خاص معنوی بینش‌هایی را دریافت کند. هر بخش با تأملی درباره درس‌های آن بخش خاتمه می‌یابد و در این قسمت‌ها ساندرا با بهره‌گیری از تجارب و آگاهی افرادی که مردند و دوباره برگشتن موضوع را بیشتر باز می‌کند. هنگامی که کتاب را می‌خوانید از شما می‌خواهم این کار را با ذهنی باز و عینی انجام دهید. در این صورت در می‌یابید بسیاری از مفاهیم برای شما تازه و بدیع هستند. به باور من هدف این کتاب این است که به ما بفهماند ما در بعد روحی معنوی خود با خداوند یگانگی داریم و این حقیقت در مقابل تفاوت‌هایی قرار دارد که می‌خواهیم در جهان غیر معنوی ببینیم، مانند نژادها، ادیان و جنسیت‌های متفاوت. صادقانه امیدوارم وقتی کتاب را می‌خوانید عمیقاً درباره درس‌های آن تفکر و تأمل کنید و آنها را در زندگی روزمره خود به کار بگیرید. به یاد داشته باشید که هدف انسان به وضوح این است که امروز کمی بهتر از دیروز باشیم. با ورود به قرن 21 مسیری که طی خواهیم کرد سرنوشت بشر را رقم خواهد زد. ما می‌توانیم با گوش دادن، درس گرفتن و احترام به دیدگاه‌های مختلف و علیرغم تمام تفاوت‌ها به همسایگانمان عشق بورزیم. ما می‌توانیم یاد بگیریم و درک کنیم که خداوند در خلق تفاوت‌های ما هدفی دارد و ما باید به هر یک از این تفاوت‌ها به عنوان خلق خدا و هدفی که در خدمت آن است احترام بگذاریم. تجاربی که من و ساندرا و دیگران بسیاری ادراک کرده‌ایم برای همیشه زندگی ما را تغییر داده است. این تجارب هر لحظه از هر روز همراه ماست. ما می‌خواهیم این تجارب را
با هر کسی که به نحوی با زندگی ما مرتبط است به اشتراک بگذاریم. اما زمان ما روی زمین محدود است و دسترسی شخصی به همه را غیر ممکن می کند. بنابراین ما متوجه شدیم که بهترین راه برای انتشار پیام‌هایمان کلمات چاپ شده است. به نظر من آگاهی که به تجربه کنندگان نزدیک به مرگ داده شده و آنها با دیگران به اشتراک می‌گذارند مشابه گفتگو با یک دوست یا آژانس مسافرتی قبل از رفتن به یک کشور خارجی است. به هیچ وجه نمی‌توانید هر آنچه را که می‌خواهید درباره آن کشور بدانید، اما حداقل می‌توانید خود را برای آنچه انتظار دارید آماده کنید. به همین ترتیب افرادی که تجربه نزدیک به مرگ داشته‌اند نمی‌توانند همه چیز را درباره جهان پس از مرگ به شما توضیح دهند، اما آنها اطلاعاتی دارند که می‌تواند زندگی دیگرانی را که چنین تجربه‌ای نداشتند آرامتر، معناتر و امیدوار کننده تر کند. اگر این تجارب هیچ کاری انجام ندهند، حداقل ما را آگاه می‌سازند که زندگی ما مهم و معنیدار است. خداوند می‌خواهد که ما زندگیمان را تمام و کمال و در حالی که محبت همگان را در قلب داریم ادامه دهیم. خداوند می‌خواهد ما متوجه شویم که برای خدمت فراخوانده شدیم، چون هر چقدر که می‌بخشیم همانقدر دریافت می‌کنیم و احساس شادی می‌کنیم. خود معنوی ما، اتصال ما به همدیگر را درک می‌کند و بنابراین درک می‌کند که کمک به دیگران در واقع کمک به خودمان است. خداوند از دوران آغازین از طریق پیامبران و بسیاری از نوشته‌های مقدس به ما گفته است که باید همدیگر را همچون خودمان دوست داشته باشیم، چرا که خداوند می‌داند چه چیزی باعث خوشحالی ما خواهد شد و بزرگترین آرزوی خداوند خوشحالی و خوشبختی ماست. در زمانی که با هم در هیوستون بودیم، ساندرا برایم تعریف کرد قبل از اینکه حتی به فکر نوشتن کتاب باشد خوابی دیده که در آن صدایی به او گفته است یک کتاب درباره درس‌ها یا آگاهی‌های افرادی که به آن جهان رفته و برگشته‌اند می‌تواند برای دیگران سودمند باشد. و پس از شنیدن این صدا از خواب بیدار شده است. او بلافاصله با یکی از دوستان ناشر خود تماس می‌گیرد و درباره رویای خود با او صحبت می‌کند. ناشر به او می‌گوید که کتابش را بنویسد و دست‌نویس آن را برایش بفرستد. نتیجه اش شد این کتاب، یعنی درس‌هایی از نور. امیدوارم که اجازه بدهید درس‌های این کتاب زندگیتان را متحول کند و عشق نور برای همیشه در زندگیتان حضور داشته باشد و فراتر از هر چیز دیگری یکدیگر را دوست داشته باشید. در سال 1976 من با شلیک به قلبم اقدام به خودکشی کردم. قبل از رسیدن آمبولانس تجربه‌ای را ادراک کردم که این روزها معمولاً با عنوان تجربه نزدیک به مرگ NDE از آن یاد می شود. من به حضور یک نور درخشان رسیدم و این باعث شد تا زمانی که در آن نور بودم به دانش نامحدود دسترسی داشته باشم. به من گفته شد که می توانم در آن نور بمانم به شرط اینکه بعداً دوباره در زندگی دیگری به دنیای فیزیکی برگردم و تمام آنچه را که مرا به سمت خودکشی کشانده بود همراه با باقی زندگی دوباره تجربه کنم. من گزینه دیگری را انتخاب کردم که به معنی بازگشت به بدن جسمانی فعلیم بود تا دروس زندگی کنونیم را ادامه دهم. به من اجازه داده شد آگاهی آن جهانی را فقط به اندازه نیازم با خودم به زمین بیاورم و به من گفته شد که در ادامه مسیر زندگیم نیز بینش‌هایی کسب خواهم کرد. در نتیجه این تجربه من ناگزیر احساس کردم که باید این آگاهی را بنویسم و ریسمان مشترکی که ادیان جهان را با هم متحد می کند جستجو کنم. در کتاب درس‌های از نور برخی از این آگاهی‌های ناشی از تجربه خودم را با برخی از آگاهی‌های مشترک در تجارب نزدیک به مرگ دیگران گردآوری کرده‌ام. صبح روز 30 آوریل سال 1976
در پی تلاش ناموفقم برای خودکشی با مصرف بیش از حد دارو، اسلحه‌ای با کالیبر 38 را روی قفسه سینه‌ام قرار دادم و آن را به سمت قلبم نشانه گرفتم و ماشه را کشیدم. قبل از رسیدن آمبولانس تجربه‌ای داشتم که این روزها آن را تجربه نزدیک به مرگ می‌نامند. من حضور یک نور درخشان بسیار گرم و سرشار از عشق را درک کردم. در حالی که من در حضور این نور بودم، به من مروری از زندگیم و تمام اتفاقاتی که مرا به آن نقطه رسانده بود نشان داده شد. من مجذوب تماشای مرور زندگی خودم شده بودم، چرا که نه تنها نسبت به احساسات خودم آگاه بودم، بلکه می توانستم احساسات اطرافیان و کسانی که روی زندگیشان تأثیر گذاشته بودم را نیز ادراک کنم. من درد و لذت آنها را تجربه کردم و انگیزه اعمال آنها نسبت به خودم و دیگران را نیز درک کردم. هنگام مرور کودکیم مشاهده کردم که یکی از همکاران والدینم می‌خواست به مادرم تجاوز کند و والدینم را دیدم که به خاطر نوشیدن مشروبات الکلی توسط پدرم و بیپولیمان مشاجره و دعوا می‌کردند. من عصبانیت پدرم و همینطور درد مادرم را در زمانی که گهگاه از پدرم کتک می‌خورد احساس می‌کردم. وقتی که مادرم طلاق می‌خواست، پدرم را دیدم که اسلحه‌اش را به سمت مادرم گرفته و تهدید می‌کرد که خودش و ما را خواهد کشت. من در تجربه نزدیک به مرگم متوجه شدم که وقایع گذشته زندگی پدرم باعث شده بود که در او احساس عدم امنیت به وجود بیاید و همین احساس مسبب رفتارهایش بود. وقتی 4 ساله بودم، خواهر کوچکم از من سرخک گرفت و سرخکش به مننژیت تبدیل شد و این باعث شد من آن زمان احساس گناه کنم. هنگام مرور زندگیم این احساس گناه در 4 سالگی را دوباره تجربه کردم. سال دوم مدرسه پدرم ما را ترک کرد تا به هالیوود برود و به عنوان یک ترانه‌سرا مطرح شود. من درد خرد کننده ای را که ناشی از فراق او بود احساس می کردم. و وقتی دوباره پدرم شکست خورده و بی پول بازگشت، نهایتاً منجر به طلاق والدینم شد. من خودم و خواهرم را کف اتاق دیدم، در حالی که والدینمان از دو طرف مخالف اتاق صدایمان می‌زدند تا ببینند ما می‌خواهیم پیش کدام یک از آنها بمانیم. در آن زمان احساس می‌کردم که دارم می‌میرم، چون می‌خواستم با هر دوی آنها باشم. برای همین فقط وسط اتاق نشستم و گریه کردم. زمانی که از مادرم خواستند به خاطر مطلقه بودن از کلیسا بیرون برود، یا زمانی که برای تهیه غذا و لباس برای ما تقلا می‌کرد، یا وقتی که برای کادوی تولد یا هدیه کریسمس پول نداشت و هنگامی که در برابر مددکار اجتماعی که سعی داشت ما را از هم جدا کند از ما محافظت می‌کرد، من درد و حس حقارتی را که در تمام این موقعیت‌ها داشت احساس کردم. من تابستان قبل از سال 5 مدرسه را مرور کردم، زمانی که مادرم با یک کهنه سرباز که به دلایل پزشکی بازنشسته شده بود ازدواج کرد. او به ارتش پیوسته بود تا در جنگ جهانی دوم به همراه واحد مریلرز مرادرز در جنگل‌ها بجنگد. وقتی از جنگ برگشت، به خاطر اتفاقات وحشتناک جنگ دچار آسیب روانی شده بود و تشخیص داده بود که او دچار ناتوانی ذهنی است. او به داروهایی که برایش تجویز شده بود تا از دیدن کابوس جلوگیری کنند معتاد شده بود. او به خاطر خشونت فیزیکی که در برابر مادرم به کار می‌برد و به دلیل اینکه مرا مورد سوء استفاده جنسی قرار می‌داد، دچار احساس ترس و شرمندگی بود و من این احساس او را در تجربه نزدیک به مرگ خود درک کردم، همانطور که رنج خودم را تجربه می‌کردم. بلافاصله متوجه شدم رفتارهای او ناشی از اعتیاد او به داروها و مواجهه زودهنگامش در جنگ با موقعیت‌هایی بود که از چنین رفتارهایی چشم‌پوشی می‌شد. من فهمیدم که پشیمانی او از کارهایش
صادقانه بوده است و هنگامی که در 13 سالگی اقدام به خودکشی کرده بودم و طبق حکم دادگاه مدتی را با خاله‌ام زندگی می‌کردم، احساس گناه و شرمندگی که او داشت را ادراک کردم. مرور زندگی من ادامه داشت و من در حال دوباره زندگی کردن اوایل بزرگسالیم بودم. پسری را که در دوران دبیرستان نامزدم بود دیدم و دوران تلخ و شیرین بارداری و سقط جنین غیرعمدی در کلاس دهم را دوباره تجربه کردم. من از خوشحالی خودم بابت نامزدی هیجان زده بودم و خودم را می‌دیدم که از ساعت 4 تا 8 صبح هر روز بعد از مدرسه در یک آزمایشگاه پزشکی کار می‌کردم تا برای ازدواج پول پس‌انداز کنم. بعد از اینکه یکی از همکاران متأهل به من تجاوز کرد، مجبور شدم کارم را ترک کنم. به جز همسر شخص متجاوز هیچ کس حرف من را باور نکرد. من دوباره احساس خشم و حقارت ناشی از این حادثه را تجربه کردم. همینطور در پی این حادثه احساس کردم که از من سوء استفاده شده و کاملا بی‌ارزش هستم. بعد خودم را دیدم که در یک مغازه خاربار فروشی مشغول پس‌انداز هزینه عروسیم هستم تا اینکه نامزدم حین مشاجره من را کتک زد و من نامزدیمان را به همین خاطر به هم زدم. وقتی به من گفت چون ما با هم رابطه جنسی داشتیم و من دیگر باکره نیستم، هیچ مرد دیگری هرگز مرا دوست نخواهد داشت، خشم و درد خودم را دوباره احساس کردم. من دیدم که این واقعه همراه با حادثه تجاوز و سپس خودکشی مادر بزرگم باعث شد که به عنوان یک انسان و به عنوان یک زن جوان احساس بی‌ارزش بودنی که داشتم شدت پیدا کند. احساس هیجان و سرافرازی خودم را وقتی که با درجه ممتازی فارغ التحصیل شدم و از دفتر یکی از سناتورهای ایالتی جایزه گرفتم تجربه کردم. اما بعد از اینکه در ساعت منع خروج ناپدریم به خانه برگشتم و او دیگر اجازه نداد در خانه بمانم، دوباره احساس ناامیدی و طرد شدگیم برگشت. به تنها جایی که توانایی مالی آن را داشتم، یعنی آپارتمانی فرسوده در قسمت پر جرم و جنایت شهر، نقل مکان کردم و به عنوان پیشخدمت در یک کلوپ شبانه مشغول به کار شدم تا بتوانم قبض‌هایم را پرداخت کنم. ترس شدیدی که بابت این شرایط داشتم را احساس کردم. خودم را دیدم که به یکی از دخترهایی که آنجا با من کار میکرد اجازه دادم در آپارتمان کوچکم زندگی کند و همینطور دیدم که یک شب بعد از کار کتک خوردم و مورد تجاوز قرار گرفتم و بعداً توسط یک صاحب بار محلی که میخواست مجبورم کند تا با او بخوابم و به عنوان استریپر و سکس ورکر کار کنم با اسلحه تهدید شدم. آخرین تحقیری که 3 ماه قبل از ترک این کار تجربه کردم دزدیدن لباسهایم توسط دختر جوان همخانه‌ام بود. زمانی که مادرم به من کمک کرد تا به آپارتمان دیگری بروم و بعد به خانه برگردم را مرور کردم. اضطراب و نگرانی مادرم را با تمام وجود احساس کردم. مدتی بعد با یک دانشجوی کالج آشنا شدم و با او ازدواج کردم. در مدت کوتاهی باردار شدم، جنینم سقط شد و طلاق گرفتم. همانطور که مرور زندگیم ادامه پیدا کرد، تمام درد و ناامیدی‌های چند سال آینده را دوباره تجربه کردم. مجموعه‌ای از روابط بد، بارداری‌ها، سقط جنین‌ها، طلاق‌ها و خودکشی‌ها. من خودم را یک زن 25 ساله می‌دیدم که 3 بار ازدواج کرده و طلاق گرفته و 6 بار به خاطر مصرف بیش از حد دارو در بیمارستان بستری شده است. احساس می‌کردم که چقدر از وجودم متنفرم و نمی‌توانستم درک کنم که چطور یک خدای مهربان می‌تواند اجازه دهد که این اتفاقات بیفتد. وقتی هر کدام از این اتفاقات دردناک را مرور می‌کردم، از حضور آن نور در کنار خود آگاه بودم. آن نور تمام درد و رنج مرا احساس می‌کرد و هرگز مرا قضاوت نکرد، بلکه در عوض مرا دوست داشت و درک می‌کرد. عشقی که از آن نور احساس می‌کردم فوق‌العاده بود. هرگز نمی‌خواستم از آن جدا شوم. وقتی در حضور او بودم، درباره هر چیزی که می‌خواستم بدانم دانش نامحدودی داشتم. به من این حق انتخاب داده شده بود که با آن نور در همان جا بمانم، به شرط اینکه بعداً دوباره به جهان فیزیکی برگردم و تمام اتفاقاتی که مرا به نقطه خودکشی رسانده
دوباره تجربه کنم، یا اینکه همین الان به جسم فعلیم برگردم و زندگی زمینی فعلیم را ادامه دهم. به من گفته شد که در نهایت خانواده و عشقی را که به شدت آرزویش را داشتم خواهم داشت. همچنین به من گفته شد که میتوانم فقط بخشی از اطلاعاتی که به آن نیاز دارم را با خود به زندگی زمینی بیاورم. هرچند در ادامه مسیر زندگیم بینش‌هایی دریافت خواهم کرد تا به خودم و دیگران کمک کنم. کتاب درس‌هایی از نور تلاش من برای ارائه دانشی است که من و تجربه‌گران دیگر از تجربه نزدیک به مرگ خود دریافت کردیم. این کتاب همچنین شامل بینش‌هایی که من در مسیر زندگیم دریافت کردم نیز می‌شود. فرشته‌ها فرستادگان خداوند هستند تا برای شما حکمت و آگاهی را به ارمغان بیاورند. ندای قلب صدای فرشته شماست. شما هیچ وقت واقعا تنها نیستید. فرشته یا فرشتگان شما همیشه کنار شما هستند. به ندای قلب خود یا همان الهام گوش دهید. اگر چیزی درست به نظر نمی رسید آن را انجام ندهید، نگویید یا به آن فکر نکنید. به صدای قلب خود به عنوان راهنمای درونی خود نگاه کنید. فقط کافی است که از فرشته‌ها بخواهید تا آنها به کمک شما بیایند. به آن صدای کوچک و آرام درون افکارتان گوش دهید. آن صدای اتصال شما با خداوند است. خدایان یک دین، فرشتگان، قدیسان یا دیگر موجودات فراتبیعی یک دین دیگر هستند. تأملی درباره فرشتگان. بتی آیدی در کتاب پرفروش خود با عنوان در آغوش نون می نویسد که در تجربه نزدیک به مرگش در سال 1973 فرشتگانی را دیده است که برای پاسخ به دعاها با سرعت در حال حرکتند. آنها بابت کار خود سرشار از عشق و شادی بودند. او میگوید که این دعاها به نظر می رسید که چراغ‌های نورانی و بارقه‌های نور بودند که از زمین پرتاب می شدند. خانم آیدی ادامه می دهد به طور مشخص به من گفته شد که تمام دعاها شنیده و پاسخ داده می شوند. او توضیح می دهد که من فهمیدم که وقتی دعایمان را مطرح کردیم باید آن را رها کنیم و به قدرت خداوند برای اجابت اعتماد داشته باشیم. او همیشه خواسته های ما را می داند و فقط منتظر دعوتی از جانب ماست تا به کمکمان بیاید. او قدرت برآورده ساختن تمام دعاها را دارد، اما به قوانین خودش و اراده ما مقید است. ما باید اراده او را دعوت کنیم تا اراده ما شود. ما باید به او اعتماد کنیم. زمانی که خالصانه بخواهیم و تردید را کنار بگذاریم، اجابت دعای خود را دریافت خواهیم کرد. توصیفات بتی آیدی به بهترین شکل نحوه اجابت دعا توسط موجوداتی نورانی یا همان فرشته ها را به تصویر می کشد. من گزارش های مشابه دیگری هم از تجربه گران دیگر شنیدم. خودم هم در تجربه هنگامی که در حضور نور بودم فرشتگان یا موجودات نورانی را می دیدم که مشغول اعمال مشابه بودند. خشم و نفرت. خشم انرژی عشق است که به اشتباه استفاده می شود. وقتی از دیگران متنفریم در واقع از خودمان متنفر هستیم. یک عمل خصمانه مانند موجی در برکه تا ابدیت پخش می شود. کینه به دل داشتن باعث ایجاد انرژی منفی می شود. نه تنها کسی که کینه‌اش را به دل دارید آسیب می بیند، خودتان و دیگران هم آسیب می بینید. تا زمانی که فرزند خشم باشی پتانسیل خود برای فرزند خدا بودن را درک نخواهید کرد. وقتی احساس خشم وسوسه‌تان کرد عقب نشینی کنید. خشم متضاد عشق نیست. بی‌تفاوتی متضاد عشق است. خشم ابراز اراده آزاد ماست و اغلب در نتیجه احساس کنترل شدن یا احساس نیاز برای اعمال اراده بر دیگران آشکار می شود. رابطه جنسی را از روی عشق انجام دهید و هیچگاه از روی خشم به سراغ آن نروید. سکس هدیه‌ای از طرف خداوند برای ابراز عشق است.
بعضی از افراد با خودخواهی به سراغ سکس می‌روند. آنها از روی خشم رابطه جنسی را به عنوان یک سلاح انتخاب می‌کنند. آنها فکر می‌کنند که به این شکل قدرت و کنترل کسب می‌کنند. وقتی کسی را دیدید که پر از نفرت و عصبانیت است، با عشق با او رفتار کنید تا مثالی باشید که شاید او بعداً آن را بازتاب دهد. تعصب نفرت داشتن از خود است. انتقام فقط موجب دردسر می شود. وقتی ترس را یاد می دهی، نفرت و خشم را ایجاد می کنی. تأملی درباره خشم و نفرت. در تجربه نزدیک به مرگم به من نشان داده شد که وقتی یک نفر کینه به دل میگیرد یا وقتی سرشار از خشم و نفرت است، این احساسات انرژی مثبت نور و عشق الهی را محدود می کند. خشم باعث به وجود آمدن احساس جدایی از منبع عشق و نور می شود. وقتی با فردی که سرشار از نفرت است با عشق رفتار شود، به او فرصتی داده می شود تا این منبع را به یاد آورد و این به فرد کمک می کند تا نفرت را کنار بگذارد و عشق و نور از طریق او بازتاب پیدا کند. بتی آیدی در کتاب در آغوش نور چگونگی تأثیر این انرژی منفی را نشان می دهد. وقتی نور می درخشد، درون ما پر از عشق و نور می شود. همین انرژی است که به بدن ما حیات و قدرت می بخشد. من همچنین متوجه شدم که این نور می تواند از طریق انرژی های منفی مثل فقدان عشق، خشونت، سوء استفاده جنسی یا دیگر تجربه های مخرب کاهش پیدا کند و روح را تضعیف کند. این تجربه ها با تضعیف روح بدن را نیز ضعیف می کنند. شاید جسممان بیمار شود، اما تا زمانی که روح دوباره شاد شود آسیب پذیرتر می شود. ما می توانیم از طریق خدمت به دیگران، ایمان به خداوند و یا فقط پذیرش انرژی مثبت از طریق افکار مثبت روحمان را دوباره شارژ کنیم. ما آن را کنترل می کنیم. منبع انرژی خداوند است و همیشه وجود دارد، اما ما باید خود را با آن همراه کنیم. خواستن، بخشیدن و دریافت کردن. بزرگترین خواسته قلبی شما وقتی که برآورده شود میتواند به باری بر دوش شما تبدیل شود. بزرگترین باری که روی قلب شما سنگینی میکند میتواند تبدیل به رحمت شود. رحمت و برکت را در هر مشکلی پیدا کنید. به کسی که ناراحت به نظر میرسد لبخند بزنید. آنچه را که لازم است بدون چشم داشت در زمان لازم ببخشید. پاداش شما بیشتر از چیزی خواهد بود که تصور میکنید. شما آنقدر مورد عشق و محبت خداوند هستید که وقتی مرتکب خطا یا گناه میشوید و از خداوند طلب کمک و بخشش میکنید، خطای شما به رحمت تبدیل میشود. عشق مستلزم بخشش است. تنها ثروتی ارزش دارد که با کمک به دیگران به دست آمده است. ثروتی که از آزار دیگران به دست آمده هیچ ارزشی ندارد. بگذارید ستایش‌ها شکایت‌ها را ساکت کند. درس‌های خداوند را درون روح خود که به مثابه پروانه‌ای با شکوه است دریافت کنید. به جسم خود به عنوان پیله‌ای نگاه کنید که به رشد خود حقیقی ما کمک می‌کند. بخشیدن در نعمت نمایان می‌شود. خواستن اولین مرحله دریافت نعمت است. وقتی خواهان نعمت هستید، خواهان سهیم کردن نعمت با دیگران هم باشید. نعمت بدون عمل به جایی نمی‌رسد. بر آنچه می‌توانید ببخشید تمرکز کنید، نه بر آنچه که دریافت خواهید کرد. همیشه بیش از آنچه که لازم است یا انتظار می‌رود ببخشید. بخشیدن دیگران، ظرفیت عشق ورزی به دیگران در شرایط سخت را نشان می‌دهد. عطا کردن مهمترین عامل در بخشیدن دیگران است. برای بخشیدن یک فرد باید به او عشق را عطا کنید. بخشیدن دیگران عشق خداوند را در عمل به نمایش می‌گذارد و این نزدیکترین حالتی است که ما می‌توانیم در این دنیای فیزیکی به ذات خداوند داشته باشیم. دعا به منزله صحبت کردن با خداوند است. مدیتیشن به منزله شنیدن حرف‌های خداست. گریه، امید، آرزو، خواسته و افکار ما همگی نوعی از دعا هستند. خداوند می‌خواهد که ما در وفور نعمت باشیم. اگر کاری که انجام می‌دهید از نظر روحی رضایت بخش باشد، وفور نعمت جسمانی را کسب خواهید کرد.
تأملی درباره خواستن، بخشیدن و دریافت کردن. وقتی در تجربه نزدیک به مرگم در حال مرور زندگیم بودم و آثار اعمال و افکار خودم را بر دیگران می‌دیدم، از جانب آن نور احساس عشق و بخشش کامل را دریافت می‌کردم. آن نور انگیزه پشت افکار و اعمال من و همینطور افکار و اعمال کسانی که زندگی من را تحت تاثیر قرار داده بودند می‌دانست. هیچ چیز پنهان نبود، در نتیجه بخشش و درک کاملی وجود داشت. بتی آیدی در کتاب در آغوش نور توضیح می‌دهد که چطور به او نشان داده شده که چگونه باید همدیگر را دوست داشته باشه. او می‌نویسد به من نشان داده شد که عشق برترین چیز است. من دیدم که ما بدون عشق هیچ هستیم. ما اینجا هستیم تا به یکدیگر کمک کنیم، مراقب یکدیگر باشیم، همدیگر را درک کنیم، ببخشیم و به یکدیگر خدمت کنیم. کالبد بدن زمینی ما توانایی‌های کالبد روحی ما را می‌پوشاند. کالبد روحی ما وقتی از کالبد جسمانی ما جدا می‌شود، می‌تواند همزمان در چند جا حضور داشته باشد. وقتی از کالبد جسمانی خود جدا می‌شویم، رسیدن فرد به فرد دیگر راحت‌تر و سریع‌تر از رسیدن فرد به مکان دیگر است، چرا که از نظر روحی همه ما به هم متصل هستیم. ارتباط در کالبد روحی به صورت تلپاتی است. فکر شما به همان سرعتی که ذهنتان می‌تواند آنها را ارسال و دریافت کند، به صورت فکر پاسخ داده می‌شود. پیر شدن یک پروسه طبیعی مانند از شیر گرفته شدن است. شما را آماده می‌کند که از کالبد جسمانی به کالبد روحی منتقل شوید. اصل و نسب جسم بسیار کم اهمیت تر از اصل و نسب روح است. درد ناشی از تمرکز بیش از حد بر ویژگی‌های فیزیکی کالبد جسمانی است. در کالبد جسمانی زندگی ما از درون به بیرون جریان دارد. هنگامی که ذهن شما در وضعیت منفی قرار بگیرد، بدن شما نیز آن را دنبال می‌کند. اگر در بخشیدن دیگران شکست بخورید، جسمتان این انرژی منفی را در خود نگه می‌دارد و به طور آهسته خود را تخریب می‌کند. عیسی مسیح از طریق نسب جسمانی زنی به دنیا آمد که اصل و نسبش 3 نژاد اصلی را نمایندگی می‌کرد. بنابراین حضرت مسیح که به عنوان یک یهودی به دنیا آمد، کل نژاد بشر را در شکل فیزیکی خود نمایندگی می‌کرد. انرژی که درون بدن ما قرار دارد جوهر کمال است. این انرژی تنها نیازمند کشف شدن است تا بتواند بدرخشد. از نقطه نظر ذهن خودآگاه زندگی عادلانه نیست، اما وجود روحی ما می‌داند که در دوراهی‌های زندگی هدفی نهفته است و آن هدف تجربه کردن برای کسب دانش است. روح ما بخشی از بدن خداوند است. بنابراین روح ما نامیرا و ابدی است. زنان عموماً قدرت شهود و الهام بیشتری دارند، بنابراین نسبت به مردها تماس بیشتری با انرژی نور دارند. روح خود را از طریق مدیتیشن تمرین دهید. مغز خود را از طریق تفکر ورزش دهید. بیماری جسم ناشی از اختلال بین کالبد جسمانی با کالبد روحی است. معمولاً این اختلال ناشی از افراط یا تفریط است. همانطور که کوچکترین اتم در بدن شما جزئی از شماست، شما هم جزئی از خداوند هستید. کالبد جسمانی پناهگاهی موقتی برای کالبد روحی است. روح بی‌نهایت و جاودانه است. جنگ بین کالبد جسمانی و کالبد روحی مانع رشد می‌شود. ماده افکار تجسم یافته است. وقتی که دچار ترس می‌شوی، به یاد بیاور که تو روح هستی و مقدس. حقیقت وجودی تو بی‌نهایت، بی‌مکان، بی‌زمان، بدون سن، نابود نشدنی و خستگی ناپذیر است. یک لبخند به روح کمک می‌کند تا از درون به بیرون بدرخشد. سلول‌های بدن جسمانی شما از نور ساخته شده‌اند. با تفکر می‌توانیم به عزیزانمان نزدیک شویم، هرچند از نظر جسمانی بسیار از هم دور باشیم. شما یک بدن فیزیکی متشکل از گوشت و استخوان نیستید، بلکه شما بخشی از خدایی هستید که نور، عشق و بی‌نهایت است. سختی‌ها برای رشد کالبد روحی ما ضروری هستند. خب دیگه زمان به من اجازه نمیده که بیشتر از این کتاب زیبا رو برای شماها بخونم.
اگر از این کتاب خوشتون میاد حتما برای خودتون از اینترنت دانلود کنید و تا انتها بخونید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.